حضور داریم و از اینجا قرار است به شما بینندگان عزیز و گرامی تصاویر و صحبت‌های داشته باشیم. این سرک مدت بیشتر از 2 سال هست که در جریان ساخت و ساز هست و تانسته سهولت خیلی زیادی برای هموطنان عزیزمان فراهم بسازد. سرک که از ولایات هموطنان ما میآیند به مرکز و به کابل، کار ساخت و سازش در کل به اتمام رسیده و سرک پهلوی این سرک که قرار است هموطنان ما از مرکز به ولایت‌های مختلف دیگر سفر بکنند، کار ساخت و سازش جریان داره. البته یک بخشش به اتمام رسیده و بخش بعدیش هم در جریان است و این سرک تونسته خیلی سهولت ایجاد کنه برای هموطنان عزیز ما که به ولایت‌های مختلف سفر میکنن و از ازدحام و بیروبار که در منطقه کوتل خیرخانه خیلی زیاد وجود داره تونسته این سرک کاهش بده و خیلی سهولت فراهم بسازه و در کنار از شهر زیبای کابل ما را زیباتر بسازد. سرک با معیاری ترین امکانات آماده شده، چراغ‌ها، پیاده‌روها و در کنار از اون سرک خیلی خوبه که برای هموطنان عزیز ما میتونن راحت سفر بکنن و عبور و مرور بکنن و سرک های بزرگ تونسته از ازدحام منطقه کوتل خیرخانه به کلی کاهش پیدا کنه با ساختن این سرک و تونسته که هموطنان عزیز ما را خیلی کارشان را راحت تر بسازد. با ما همراه باشین، در این گزارش بیشتر تصاویر و صحبت خواهیم داشت.